سلام، چطوری؟ بیا امروز بریم با جلبک و ورق برنج با هم چیپس درست کنیم. بزن بریم. خب جلبکمون رو اینقدر تقسیم میکنیم، ورق برنجمون رو خیس میکنیم، چون خیس نکنیم میشینه. جلبکمون رو به این صورتش قرار میدیم. من به 2 صورت براتون دارم درست کنم. توی آب جوش که اصلا ولش کن، نتیجه کار رو بهتون نشون میدم، و توی روغن. اونی که توی روغنه اصل کاره. چقدر خوشگل و خیلی هم ترد شد. به اونی که توی آب جوشن نگاه کن، مثلا به این رفت. این شد نتیجه کار. خیلی آسون، کلا هم توی 30 ثانیه میشه درستش کرد. حالا تا آخر ویدیو با من باش، نظرم میخوام بهت بگم. خب اینو درست کردیم، بریم ببینیم اصلا چه مزه‌ایه، بعد برای چه کاری استفاده میشه. اینو برای روی سالاد یا حتی میتونیم به صورت کوچولو درش بیاریم که روی سوشی گارنیش استفاده کنیم. روش سس سیراچا یا مایونز یا هر چی دیگه بزنیم. حالا تست بزنیم ببینیم چه مزه‌ایه. اگه جلبک رو دوست داشته باشید 100% اینم دوست دارید، چون این ورق برنجی که مزه‌اش کنسه به نظر مزه خاصی نداره، باحال. جلبک باز توش بولتره، ولی درست کنید خیلی به کارتون میاد. نوش جون.